بعضی وقتا ممکنه ما توی شرایط سختی قرار بگیریم که اصلاً دلخواهمون نیست. درد میکشیم، اشک میریزیم، حتی با خودمون فکر میکنیم که قرار نیست هیچ وقت حالمون بهتر بشه. اما این حقیقت نداره. حقیقت اینجاست که هیچ چیزی توی دنیا پایدار نیست. زمان میگذره، شرایط تغییر میکنه و ما پخته تر و قوی تر میشیم. بعدش یاد میگیریم که چطوری مشکلاتمون رو پشت سر بذاریم. اگر الان توی اون شرایط سختی، بدون که فقط باید یکم صبورتر باشی. تو قراره به زودی به یه ورژن عالی از خودت تبدیل بشی.